حميدا. الله أكبر. يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما. صدق الله العظيم. حمدي بحاد وثنائي بأعداد حمدي بحاد وثنائي بأعداد بخدایک نوری منداد بخدایک نوری منداد غافر است و رحیم و رحمان است پاک از عیب و شرک و نقصان است پاک از عیب و شرک و نقصان است. صلواتی خدای الساعت بر رسول کی است زو طاعت بر رسول کی است زو طاعت. نام شریفش محمد عربی رهنماینده بزرگ و صبی رهنماینده بزرگ و صبی. خدا خواهد زی بنده بندگی را رسول خواهد زی امت پیروی را رسول خواهد زی امت پیروی را. نباشی بنده نوگی زبانی کتاب ناری دوزخ در نمانی کتاب ناری دوزخ در نمانی. بدیدم در تواریخ‌های اخبار بدیدم در تواریخ‌های اخبار چنین فرمود دانایانی هوشیار چنین فرمود دانایانی هوشیار. به هر روز به وقتی بامدادی به گوریستان ملک سازد منادی به گوریستان ملک سازد منادی
که شاهانی روی تخت و تخته گذاریده جمله مال و رختن نهاد در زیر خاکی بنوایی نهاد در زیر خاکی بنوایی اسیر ظلمتی گوری سیاهی اسیر ظلمتی گوری سیاهی و یه نازک جوانانی گلندان و یه نازک جوانانی گلندان به زیر خاک و خاری کرده آران و یه پیرانی پر محنت کشیده و یه پیرانی پر محنت کشیده در این فانی به روز حسرت ندیدم از این فانی به جز حسرت ندیدم و یه طفلانی خودی نارسیدن و یه طفلانی خودی نارسیدن بخوردی شربتی ریحلت چشیدن بخوردی شربتی ریحلت چشیدن چی دارد آرزوی دل بگوید چی دارد آرزوی دل بگوید در این فانی در این خاری فرو از آبروید در این خاری فرو از آبروید همه گویند در دنیای فانی نداریم آرزوی زندگانی ولكن حسرتي بسیار آرمان ولكن حسرتي بسیار آرمان به دل دارم از صدها فراوان به دل دارم از صدها فراوان که تا زنده شوم یک باری دیگر که تا زنده شوم یک بار دیگر بگویم ذکر پاکی نامی داور بگویم ذکر نامی پاکی داور دو چشم از راحتی دنیا بپوشم به جان و دل به ذکر حق بکوشم به جان و دل به ذکر حق بکوشم در غا نیست دیگر زندگانی در غا نیست دیگر زندگانی به حسرت خفتیم در خوابگانی به حسرت خفتیم در خوابگانی بدانه بنده قدر زندگی را بدانه بنده قدر زندگی را مده از دست کسبی بندگی را مده از دست کسبی بندگی را زبان آدم به ذکر حق بکوشان زبان آدم به ذکر حق بکوشان بدهی دل می عشقش بجوشان زی ذوقش هر سحر کن ایزار زی مشکان شش قطاره گال گنبار زی مشکان شش قطاره گال گنبار بکن محراب را در سجده اشتر بجوز بدل حق جز نیاورد چیز دیگر بدل جز حق نیاورد چیز دیگر چونک دایم چونک در خدمتش بسته میان باش شعبری نوبهاران در خیرون باش شعبری نوبهاران در خیرون باش نگردد تا گریبانی دلت شاد شیرین کی می شود چون شربتی پاک
شریکه میشود چون شربتی پاک سوادینم با اشکی ندم شوی سوادینم با اشکی ندم شوی به استغفار شب خیزی کنی خوی بگو ذکرم مگو نگفتنی را بگو ذکرم مگو نگفتنی را بکن امرم مکن ناکردنی را بکن امرم مکن ناکردنی را اگر خواهی که وصلی حق یابی اگر خواهی که وصلی حق یابی مگر روی دلت از غیر تابی مگر روی دلت از غیر تابی بکن توبه ز عصیانم همین است که خوابیست در پیدم در کمین است مگو توبه بسازم روزی مردن به وقتی رحلتم در جان سپردن مبادا یک ایمانی از زبان مبادا یک ایمانی از زبان زیوان می قبل لرزد جسم جمله بس یه آفت گرفتاری تو ای مور یکی تلخی جان و ضعفی رنجور ندارد شرح گویم تلخی جان ندارد شرح گویم تلخی جان تو درماندم به جان ابلیس به ایمان تو درمانده به جان ابلیس به ایمان در آن حالت چگونه توبه سازی کنی چون خواجه را ای بنده راضی نماند تو را این عقل و این هوش بیا پردی منی دیوانه کن گوش بیا پردی منی دیوانه کن گوش برای جان برای دل و جان را فدا کن برای دل و جان را فدا کن بزودی درد عصیان را دوا کن بزودی درد عصیان را دوا کن الها آن دمی که ببراری از بدن جان را نگهداری زی خوفی خاتمه این نور ایمان را نگهداری زی خوفی خاتمه این نور ایمان را یا الهی بنده را شرمنده محشر مکن امتانی پرگنه را دور از سرور مکن خواهی نجات گر تو زی آفاتی هر دو کون آسوده شو به ظل کمین محمدی از رنج روزگار چی میدانی ای حزین که اینجا فرح ندید جبین محمدی که اینجا فرح ندید جبین محمدی هزار درود هزار سلام زیبا به روح پاک محمد علیه الصلاة والسلام و بر آل اصحابش رسد تمام اللهم صل وسلم وبارك